بریم به هدیت بدم با یه قاشق آقا و خانم زرافه رو بکشی. برای آقای زرافه قاشق رو بذار و دور تا دورش رو بکش و این قسمت رو ببند، یه منحنی وسطش بذار، بعد اعضای صورتش رو اینطوری با دایره و منحنی رسم کن. برای گوشاش نیم بیضی بذار، شاخاش هم با 4 تا خط عمودی و بیضی رسم کن. یه پاپیون کوچولو براش بذار و خطای بدنش هم با منحنی های موجی کوچولو رسم کن. برای خانم زرافه قاشق رو بذار ولی صورتش رو تا نصفه بکش، پایین صورتش یه بیضی بذار و بقیه اعضای بدنش کاملا شبیه آقای زرافه رسم میشه. فقط گوشاشو مثلثی بکش، پاپیونش هم گوش چپش بذار، گردن بلندش هم این پایین به خوشگلی بکش. برای اطلاع از قیمت‌های ویژه کلاس‌های مجازی نقاشی فانتزی کافیه کلمه دوره جادویی رو کامنت کنی.